کلاسیک فرانسوی هستش که مدل‌های خیلی مختلفی داره، یعنی هم به صورت شیرین تهیه میشه و هم به صورت نمکی. این دسر خیلی خیلی معروف از مرزهای فرانسه عبور کرده و تو کشورهای دیگه هم سرو میشه، یعنی کشورهای دیگه اون مواد داخل کرپ رو با فرهنگی که دارن لاشو پر میکنن و سرو میکنن. من کرپمو همیشه برای کیامر لاش رو با نوتلای خونگی و موز ورقه شده پر میکنم و فوق‌العاده خوشمزه و لذیذ هستش. توی این ویدیو با من همراه باشید تا این کرپ خیلی هیجان انگیز و خوشمزه رو تهیه بکنیم. من فریبا رجبی هستم، با آشپزخونه من خیلی خوش اومدی. توی قدم اول 2.5 لیوان فندق رو داخل دیس مخصوص فر میریزم و بعد اون رو توی فری که از قبل با حرارت 350 درجه داغش کردم برای مدت 10 تا 15 دقیقه توستشون میکنم. فندق ها رو روی گاز هم میشه توست کرد، ولی باید مواظب باشین که نسوزه، چون فندق فوق‌العاده به حرارت حساسه. من وقتی که فندقام توست شدن اونا رو از تو فر در میارم، بعد میریزمش لای یه دونه پارچه و بعد به هم میمالونمش تا پوست فندقا ازشون جدا بشه. و این نوتلای خونگی که ما داریم درست میکنیم فوق‌العاده میشه. خب حالا فندقام رو که پوستشو گرفتم میریزم داخل یه آسیا و کاملا به شکل یه پوره خیلی نرم درش میارم. حالا فندقای آسیاب شده رو داخل یه دونه ظرف استوانه‌ای میریزم و بعد 1/4 لیوان بهش روغن مایع اضافه میکنم و با میکسر دستی میزنمش تا به شکل یه پوره فوق‌العاده نرم و ابریشمی در بیاد. خب حالا نوبت رسید به شکلات ها. من شکلات ها رو روی تخته باز میکنم و با چاقو خوردشون میکنم. من در این رسیپی از 2 نوع شکلات تلخ و شیری به نسبت‌های مساوی استفاده کردم. شما به سلیقه خودتون میتونید نسبتاشون رو کم و زیاد بکنید یا اینکه حتی یک نوع رو کامل حذف بکنید. شکلاتامو داخل کاسه میریزم و بعد این کاسه رو میذارمش روی یه کاسه‌ای که توش آب جوش هست و بعد زیرش رو خاموش میکنم و اجازه میدم که شکلاتا با حرارت آب جوش آب بشن. میزان شلی و سفتی نوتلاتون رو با میزان روغن مایعتون میتونین اندازه بکنید. و حالا شکلاتای ذوب شده رو به مخلوط فندق و روغن مایع اضافه میکنم و باز کمی با میکسر برقی همش میزنم تا کامل نرم و یک دست بشه. نوتلای من آماده شده، اون رو داخل شیشه میریزم و بعد میذارمش داخل یخچال تا خنک بشه و خودش رو بگیره. برای تهیه کرپ من اول 350 گرم آرد رو از الک رد میکنم و بعد شکر و عصاره وانیل که به شکل پودر هست رو بهش اضافه میکنم. خب حالا مخلوط آرد رو کنار میذارم و بعد یه کاسه میذارم که توش 3 تا تخم مرغ رو میشکنم و با کمی نمک مخلوط میکنم. و حالا تخم مرغم رو به مخلوط آردم اضافه میکنم و حالا نوبت شیره. 850 میلی لیتر شیر دارم که این رو خیلی آهسته به مخلوطم اضافه میکنم و به همش میزنم. حالا کره و روغن رو هم بهش اضافه میکنم. من ماده کرپم رو آماده کردم و الان از صافی ردش میکنم که هرچی توش ناصافی هستش گرفته بشه. بعد از اون 2 حالت داره. اگر میخوایم همین امروز این کرپ رو آماده بکنیم
این رو میتونیم 2 ساعت بذاریم روی میز آشپزخونه بمونه و بعداً برای پخت آماده هستش. ولی خیلی بهتر هستش که این رو شب قبل آماده بکنین و بعد داخل یخچال بذارین و بذارین تا فردا صبح این توی یخچال بمونه و اینکه خیلی محصول بهتری به شما میده. خب من برای اینکه کارمون سریعتر انجام بشه مواد کرپمو دیشب یه سری آماده کردم و داخل یخچال گذاشتم و الان درش آوردم و همونطوری که میبینین آماده است برای اینکه تو تابه سرخ بشه. من کمی همش میزنم و اگر خمیر شما کمی سفت شده بود بهش 1 کم شیر اضافه میکنیم. غلظت مایه کرپ ما باید مثل یه ماست خیلی شل یا اینکه یه دوغ سفت باشه. من غلظتم رو ازش راضی هستم و اون رو داخل کاسه میریزم و کم کم سرخش میکنم. من کف ظرفم رو با یه دونه برس یا اینکه اگر برس ندارین از یه دونه دستمال آشپزخونه کاغذی استفاده بکنیم و کف تابتون رو کمی چرب بکنیم و بعد یه مقدار خیلی کمی از موادم رو بر میدارم و این رو دور تا دور تابم میچرخونم. من گوشه هاش رو اول جدا میکنم و بعد کرپم رو برمیگردونم. کرپ خوب باید نازک باشه. اگر قیافش یه ذره کج و کوله بود اشکالی نداره، فقط نازکیش خیلی خیلی مهمه. هرچی نازکتر کرپ شما مرغوب‌تر. خب من کرپم وقتی که خنک شدن کمی دونه دونه روی همدیگه میچینمشون. من کرپامو با نوتلا و موز اسلایس شده سرو میکنم. کامبینیشن کرپ و نوتلا و موز یک کمبوی فوق‌العاده خوشمزه است و انگار که این طعما رو با هم دیگه توی بهشت مچشون کردم. فوق‌العاده هستن. دلم میخواست که الان همتون اینجا میبودین و از این کرپایی که من داشون رو با شکلات خونگی و موز پر کردم میخوردین. ولی اینو بدونین که به همین راحتی که من اینا رو آماده کردم شما هم میتونین توی خونه برای خودتون و عزیزانتون این رسیپی رو آماده بکنین. دوستان عزیز فارسی زبانم، یادتون نره که کانال‌های یوتیوب و اینستاگرام من رو فالو بکنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. من مشتاقانه منتظر شنیدن نظرات مثبت و سازنده شما هستم.